کجا باحاله. بله. سلام. سلام. آقا من اومدم بگم ما خانمای متأهل خوشبخت‌ترین انسان‌های روی زمینیم. چرا؟ چون از وقتی که ازدواج میکنیم اصلا وقت نمیکنیم به بدبختی دیگه ای فکر کنیم. یعنی شوهر من هیچ وقت پول نداره، مامانم میگه خدا رو شکر، سایش بالا سرته. خونه و ماشین نداره، میگه خدا رو شکر، دخترم سایش بالا سرته. بابا این هیچ وقت اخلاقم نداره، باز میگه خدا رو شکر، سایش بالا سرته. خب مادر من اگه میخواستم فقط سایه بگیرم میرفتم زیر درخت دیگه، چرا شوهر کردم؟ بعد اصلا کاش درخت بود، شما نیازی نیست روزی چند بار به درخت بگی عزیزم نهار چی درست کنم؟ جوابم نمیده. عزیزم شام چی درست کنم؟ فوقش هفته یه بار براش آب میریختی، دیگه نه خواهر درخت داشتی نه مادر درخت داشتی. خواهر شوهر و مادر شوهر میخندن خیلی به نظرم عجیبه یه ذره دیگه. نه جاری داشتی، تازه خوش شانس بودی سالی یه بار میوه هم بهت میداد. بعد همین آقای سایه ماشین میخوایم بخریم، من باید طلاق بفروشم، قسطاش عقب میفته، بازم من باید طلاق بفروشم. چند وقت میشه یه ذره قور زدم و اینا، گفت خیلی داری قور میزنی، حوصله‌مو سر بردی، طلاقت میدم. یه چی میگه دیگه واسه خودش. گفتم تو میتونی مهریه بدی؟ گفت آره دیگه، طلاقاتو میفروشی مهریه‌تو میدیم راحت میشیم. خدا رو شکر سایش بالا سرمونه. ما خانمای متأهل خیلی رو تمیز بودن خونه‌هامون حساسیم، دست خودمون هم نیست. بعد این سایه جان، همسر جان، میگه تو چرا انقدر همش تی و جارو دستته؟ خب قربونت برم، شما مثل این که خیلی با ژنتیک مرد ایرانی آشنا نیستی. مرد ایرانی مثل فرش ایرانی میمونه، همونقدر اصیل، همونقدر با ارزش، همونقدر هم هی پرز میده. پرز میده؟ پرز میده؟ پرز میده یا پرز میده؟ پرز میده. پرز میده، آره. بعد واسه همین الان اصلا کف خونه من انقدر پرز ریخته، من دیگه به فرشام شامپو فرش نمیزنم، خمیر ریش میزنم. مرسی. حالا همین بزرگوار سایه و زلف پریشون و اینا، اصلا بذاریم بگم شوهر من همچین زلف پریشونی هم نداره. من نمیدونم این همه پرس تو خونه ما از کجا میاد، خدا میدونه. همین بزرگوار که موهاش همش رو زمین ریخته و اینا، میاد خونه بلد نیست لباساشو ببره مرتب یه جا آویزون کنه. که من فکر میکنم این یه مسئله بین بیشتر آقایون باشه. خانم‌ها اینجا کسی هست که شوهرش خودش لباسشو ببره سر جاش آویزون کنه؟ هست؟ چرا دیگه 3-4 نفر عادتا کسی نباید دست به بده. حالا اندازه 5 تا انگشت یه دستم نیست. بفهم. حالا شوهر ما که اینطوری نیست، یعنی میاد خونه کاپشنشو میندازه رو مبل، نصف شب میری یه لیوان آب بخوری زهره ترک میشی. یکی اینطوری با اینطوری داره نگاه میکنه. یا مثلا جورابشو گوله میکنه. خب اینو بذار همین گوشه، حتما باید بگرده یه نشونه فرضی پیدا کنه بزنه به هدف. امتیاز میخوای بگیری بزرگوار، کجا بیفته برنده ای. بعد اصرار داره شلوارشو بدون دخالت دست در بیاره، یعنی پاچه شلوارشو ببین. ای خواهر چی کشیدی؟ پاچه شلوارشو با این 2 تا انگشت بزرگ پاش میگیره. اگه پاش پیچ نخوره، اگه شلوارش پاره نشه، اگه دچار ضایعه نخایی نشه، قلفتی میکشه بیرون. در واقع لباسو در نمیاره، خودشو از تو لباس میکشه بیرون. داری پوست میندازی بزرگوار. بعد دیدیم که این آقایون ایرانی، البته نه همه، بعضیاشون به اتو هیچ اعتقادی ندارن. میگه تیشرت که اتو نمیخواد. میگم خب پیرهنت اتو بزن عزیزم. میگه بابا پیرهنم هم که میره زیر کت کسی نمیبینه. میگم خب کتت اتو بزن. میگه کتم هم میرسیم اونجا 10 دقیقه اول در میارم میندازم رو دستم کسی نمیبینه. شلوارتو میگم اتو بزن. میگه بابا شلوارم هم که نیم ساعت میپوشم تو تنم باز میشه. شما چجوری لباس میپوشین که تو تنتون باز میشه؟ بخار میدین؟ خب بیای مانتو و مقنعه منم نیم ساعت تو خونه بپوش صاف بشه.
اصلا بیا شب عید این پرده ها رو هم تنت کنیم اینقدر پول خوشویی ندیم. به من چه که این صافه یا چروکه؟ اصلا تا موقع که مجرد بودم هی میگفتم حالا من چی بپوشم، الان که ازدواج کردم هی میگم حالا اون چی بپوشه. نمونش آقای علی خانی، اشتباه نکنیم ماشاءالله ایشون همیشه برازنده، خوشتیپ، هر کی ایشونو میبینه میگه چه مرد خوشتیپی. خدا نکنه یه روز سراسیمشون یه کوچولو چروک باشه میگن زنش بی سلیقه است. یعنی آقای علی خانی براتون زن میگیرن، زنتون هم بی سلیقه میکنن. از ما گفتم رعایت کنید. بله میفهمم. مرسی. ولی خب ما خانوما میدونن دیگه، ما خانوما بسازیم، با همه چی آقایون میسازیم، نسازیم چه کنیم؟ قهر کنیم. قهر کردن با آقایون خیلی پیچیده است، همینجور الکی که نیست. شما مراحل مختلف داره. مرحله اول شما اصلا باید یه بهونه پیدا کنی که با آقا قهر کنی. یعنی 3 روز از یه حرف مامانش ناراحتی، کمیم کردی ولی تومه دم به تله نمیده. خواهرم نگران نباش، خدا خودش بهونه رسونه. بالاخره یه گوشه خونه یه لیوان کثیف میذاره، دمپایی دستشویی رو که خیس میکنه، سر سفره که ملچ ملوچ میکنه. هیچ کدوم از این کارا رو نکنه بلند نفس میکشه که زنده است دیگه. همونجا بهونه رو میگیری ول نمیکنی. مرحله بعدی تازه باید با آقا بفهمونی که ببین من باید قهرم ها، همینطوری که نمیفهمم. خانمای محترم اونجا که در کابینتو محکم میکوبیم که متوجه بشن ما قهریم ولی نمیفهمن. بعد با صدای بلند ظرف میشوریم بازم نمیفهمن. اینجا فقط باید زیر لب حرف بزنیم، اصلا مهم نیست چی میگیم. آره مامانش همینطوری یادش داده، همه مردا همینن، میفهمه. قول بهتون میدم تضمینی. حالا مرحله بعدی باید بهش 2 ساعت توضیح بدی که اصلا چرا قهری. خب قربونت برم سایه، زلف پریشون، من اگر میخواستم به شما توضیح بدم که قهر نمی کردم. حالا همه اینا به کنار، باید بهش بگی چی کار کنه که باهاش آشتی کنی، که در واقع خانوما میدونن، ما خودمونم دقیقا نمیدونیم باید چی کار کنید شما، ولی شما باید بدونید. یه راهی پیدا کنیم بیاین آشتی کنیم دیگه، مشکل شماست. بعد دیگه من اصلا میدونین مغزم دیگه رو نمیده، چقدر من ایرادای اینو حفظ کنم دیگه. نوشتم بقیه‌شو. شما واقعا متأهلی؟ بله اینجا نشسته. جدا؟ آره. کجایی؟ بیچاره. اینو که گفتم. آواره. اینو که گفتم اینو نمیشه بگم. کجایی؟ مامانش بیا خود دفاع کن. نشسته هر میخندی اونجا. پاشو بیا، ای تا بقیه رو نگفته بیا. میا یا بگم؟ میگه میا یا بگم؟ بیا. بیا این چقدر بگم داره. خسته شدم دیگه، خودت بگو بقیه‌شو. ایرادام داره از سالن خارج میشه. آره رفت تا مندومنک. والا چی بگم، انقدر تاثیرگذار اجرا کرد خودم وسطش گفتم زن بیچاره چی آقای علی خانی، من خانمم میخواست بیاد اینجا اجرا کنه، گفت حمید من میرم بالا از استعدادهای خودم میگم، فقط از بی استعدادی های من گفت. آره همشو نگفتم. بعد من چی بگم، هرچی هم بگیم قهر میکنه، خودش هم گفت قهر میکنی کسی نمیفهمه چرا قهر کرده. بعد خانم من قهر میکنه همه چی رو عادی جلوه میده، مثلا قهر کرده بهش میگی چیه ناراحتی؟ نه. شاید ناراحت باشی. چیزی شو؟ نه. من کاری کردی؟ کسی چیزی گفته؟ نه. مگه کسی باید چیزی گفته باشه؟ آقا من عذرخواهی کنم میبخشید؟ نه. مگه من به عذرخواهی تو نیاز دارم؟ بابا تو قیافه آفرین باریکلا، خوشم اومد، خوب اومدی. بابا این واقعا درد من نمیدونم چرا میخندین شما. یعنی تا 50 تا سال بعدی جوابش نه خانم من. البته خانم من خدا وکیل همه خانم‌ها بخشندن، میبخشن، چیزی تو دلشون نمیمونه، ولی یه طوری نمیبخشه که تو باور کنی بخشیده شدی. مثلا میگه آره من که گذشتم، من که بخشیدم، نه من کوتاه اومدم، مهم نیست. ولی تو یادت نیست جلوی مامانت اینا چی گفتی؟ دوباره ریست شد. باورم نمیشه. وسط بخشش قهر میکنه.
حالا من فرق نهاشو نمیدونستم، فرق بله هاش هم نمیدونم. خانم من شمالیه، اینجا کی شمالیه؟ میشه اعلام حضور کنیم؟ خیلی هم زیادن ماشاءالله. خانم من شمالیه، یه کلمه دارم آقای علی خانی، این خودش یه زبان مستقله. یعنی این کلمه حوزه نفوذش از قربونت برم عزیزم هست تا باشه ازم بی خیال. این عزیزم دومی از صد تا فوش بدتره. خودت اینجایی، من این کلمه تو میشه بگی؟ من یه تستی بگیرم، مثلا میگی که عزیزم بریم خونه مامانت اینا. خواه. این یعنی خواه. خواه. یعنی بله. یعنی بله. این یعنی نه، این یعنی آفرین به فهم و شعورت. بله نیست. بعدش میگی بریم خونه مامانم اینا، این یعنی آفرین بزنن تو فهم و شعورت. این سوال میپرسی. بهش میگی زنگ میزنی عزیزم من شب با دوستام برنامه چیدیم 10 نفرم میخوایم بریم استخر. اشکال نداره. یعنی تو بیخود کردی با 10 نفر برنامه چیدی، با من هماهنگ نکردی. روز زن بهش میگم عزیزم هدیه روز زن واسه کیف و کفش بگیرم یا لباس بگیرم. ببین این یعنی کیف و کفش و لباس میخوای بگیری بگیر واسه خودت، ولی اون طلایی که دیدیم اونو باید بگیری. نشد گردن بندشو بگیر، نشد گوشوارش. و تو همه اینا رو میفهمی؟ من مجبور شدم بفهمم، چون خیلی آسیب‌های بدنی که بعدش به آدم میخوره مجبور میکنه شما بفهمی. بعد خانم من وسواسش واقعا عجیب غریبه. یعنی وسواس خانم من طوری که اصلا نمیشه رعایت کنی. یعنی شما رعایت کنی قوانین فیزیک رو نقض میکنی، خودش هم نمیتونه. مثلا از سر کار میخونه میگه همین پاهاتو بشون، من چندش هم میشه. میگه خب منطقیه دیگه. میری پاها رو میشوری، داد میزنی دمپای خیس نشه. بابا من دستامو شستم دمپای خیس شد. بعد من اینا رو چجوری بشورم دمپایم خیس نشه؟ میگه کاری نداره که پای راستو شستی بذار رو پای چپت. خب الان چی کار کنم؟ پای چپمو. میگه بابا اونی که بعد قبلش میشستی. اینا هم یعنی شما اونجا باید بگی راست میگه دیگه، باید قبلش میشستم. خب در مورد نمیدونم آویزون کردن لباس و اینا، مگه تو با من توی خونه زندگی نمی‌کنی؟ ما کلا 45 متر خونمون یه دونه کمد دیواری داره. همه خونه بخت، ما رفتیم لونه بخت. همه چه اینو بگی. آقا کمد دیواری خانوما که دیدی، طبقه اول کفشای خانومه، طبقه وسط کیفاشه، طبقه بالا لباساشه، جاهای خالی هم با شالهای مناسب پر کرده. یعنی انقدر همه چی اون تو فشرده است، خودش لباس خودشو برمی‌داره، لباس خودشو نمیتونه بذاره تو، باید بپوشه. بعد میاد تو خونه میگه چرا آویزون نمی‌کنی؟ جا داریم مگه چیزی رو آویزون کنم؟ تو جا نشون بده من خودم واسه آویزون میکنم. البته به قول خانم هم خدا رو شکر سایه‌شون بالا سرمونه، خدا حفظش کنه.